رقاصه ها می رقصن، می نوشا می می خورن، اسرا گوشه سر امام حسین جلو یزید یه نگاهی به سر سیدالشهدا کرد، صدا زد حسین دیدی شکست قدم؟ هوا بخروشیدم و فریاد زدم، موشها را گره کردم به عدو داد زدم، سخن از سید گرفتار به صیاد زدم. گفتم ای بی سر و پا ظلم و عداوت تا کی؟ دشمنی با علی و اهل ولایت تا کی؟ ای یزید، ای پسر حمزه مشهور پسر، خیره سر دیو سیر فاقد ایمان و ادب، این منم شیرزن صحنه نهضت زینب. لب گشایم به تکلم نگران خواهی شد، لب فرو بند که رسوای جهان خواهی شد. این چه وصفیست که آراسته ای با زر و زور، تا به کی حق کشی و غارت و احساس غرور؟ حاکمیت خداوند بود چشمت کور. عجبا جمله نوامیس تو در پرده نهان، دختر فاطمه در معرض نظاره‌گران. لعن و نفرین به تو ای بی شرف بی شرف، من کجا، کوفه کجا و بلد شام کجا؟ دختر حیدر به کجا و ملأ عام کجا؟ ای یزید، ای سگ ولگرد سراپا نکبت، ای که پیداست روی تو غبار ذلت، به خدا نیست درون تو حیا و غیرت. تو حسین کشتی و بر ما اسرا میتازی، بابا به غلامی پدر و مادر خود میرازی. ای بی سر و پا چنین مپندار در نام تو سیدم و مسیدم، شیری که ز مادرم مکیدم چون شیر نجف نگر که شیرم. من آمده ام به شام امروز ظالم ز تو انتقام گیرم. من آمده ام به شام امروز بر ضد تو منزجر نمایم، با خطبه و آه آتشینم تالار تو منفجر نمایم. ای مظهر زشتی و رسالت، یعنی ز چه دشمن خدایی؟ بشنو تو ز زینب این سخن را گویم که تو نطفه زنایی. بر قتل حسین کمر ببستی، حقا که حرامزاده هستی. خانم زینب یه نگاه کردید اسرا همه بدنشون داره میلرزه، گفتم قدسون جان نترسی ها، رقیه جان نترسی ها، اینا پشنند و